سلام و عرض ادب و احترام خدمت سروران گرامی و دوستان عزیزتر از جانم. امیدوارم که حال و روزتان خوب بوده باشد ان شاء الله. چند بیت تقدیم نگاه زیباتون میکنیم، امیدواریم که بپسندید و لذت ببرید. زندگی با من چرا اینگونه بد تا میکنی؟ زندگی با من چرا اینگونه بد تا میکنی؟ روزگارم را چه حد بالا و پایین میکنی؟ عاقبت با این روالت میکشی من را ولی، عاقبت با این روالت میکشی من را ولی، من نمیدانم چرا امروز و فردا میکنی. دوستان، میان هر غم و دردی امیدی خفته پنهان است. به دور از شهر شاعرها یکی شاید غزلخوان است. به هر ملکی ره حاکم همیشه ماندگاری نیست. که غم در سینه ما هم دو روزی یار و مهمان است. که غم در سینه ما هم دو روزی یار و مهمان است. آدمی را ادب و عقل بشر می سازد. آدمی را ادب و عقل بشر می سازد، نه فقط شکل و سخن نام و نظر می سازد. گر نباشد اثری از ادبش در رفتار، شک مکن ذات پلنگی است که برمی تازد. گر نباشد اثری از ادبش در رفتار، شک مکن ذات پلنگی است که برمی تازد.